داماد عزتمند عروسی نازنین بهشت جاویدان خواهی برو خدمت به مادر کن ثواب دو جهان خواهی برو خدمت به مادر کن اگر شاه یا گدا باشی فقیر و بینوا باشی و اگر مردی خدا باشی برو خدمت به مادر کن زیرا هم پدر و هم مادر بهر ما جان و جگر بی پدر و بی مادر چون یتیمی در بدر بدی رفتن از حیات ای عزیزان چی لازم سنگی مرمر خدمت کنید در حیات بهر مادر پدر از آبی فرزندان برای مادر میگویم آبی چشمم گر بریزد آبی او بیهوده نیست در غمی مادر نریزد آبی او از دیده نیست در غمی مادر شریکم در غمی مادر شریکم چون که آن فرضی من است از پی مادر نباشم نام من فرزند نیست کاسه آب شوم نوش پدر جامعه شاه شوم پوش پدر زهی چشمی که هرگز نم نگیرد زهی مردی که در دل غم نگیرد به هر یک خانه و در توی باشد فرصتی باشد الها هیچ کس ماتم نگیرد مادران دو بهشت داشتم دو بهشت داشتم اگر روزگاری خیشتن بند مادر آن یکی بود دیگر دامان اوست جهان ساز و جهان آرای ای زن ستانی گنبد مینای ای زن نه تنها قلعه دلهای ای زن که حتی قلعه دنیای ای زن از همه در روی عالم غم برارم مادرم مثل گل اندر چمن باغ و بهارم مادرم نیک سرشت و نیک سخن دایم بود همراه من لحظه دور گردی ماندم بی مدارم مادرم در حقیقت عزیزان برای هر فرزند عزیزترین انسان مادر است